سلام، من شایان مهردوستم. مشکی پوشیدم، عینک دارم، لیدر دوتا از تیم‌های دیوارم. قبل از این دایرکتور تجربه کاربر یا یو ایکس توی دیوار بودم. امروز هم با موضوعی که علیرضا گفت در خدمتتون هستیم توی پنل. به ترتیب کنار من امید و عطیه و محمد حسین و علی و محمد نشستن که ازشون میخوام خودشون رو معرفی کنن، نقششون رو بگن و توضیح مختصری هم راجع به شرکتشون بدن. من شروع میکنم، البته چون به ترتیب شایان گفت شروع کنیم من شروع میکنم، وگرنه که دوستان مقدم بودن. من امید هاشمی ام و از سال 93-4 به عنوان مدافع دسترسی پذیری سعی میکنم که فعالیت بکنم و با مجموعه‌های مختلفی هم تو این زمینه همکاری داشتم در طول این سالها و الان هم همونطور که سپیده جان توی ارائهش اشاره کرد 3 ماه و نیمه که دارم به عنوان کارشناس دسترسی پذیری با دیوار همراه. خب من صدا میاد. سلام به همگی، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم که حالتون خوب باشه و خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که کنارتون هستم. من عطیه‌ام، صورتی پوشیدم و اینکه الان 1 سال و 3 ماهه که توی فیدیبو با سمت مدیر محصول هستم. قبلش مدیر محصول خودرو 45 بودم، قبلترشم مدیر محصول با سلام بودم و فیدیبو در واقع یک اپلیکیشنه که تو شما میتونین کتاب الکترونیک خودتون که حالا یا متنی هست یا صوتی رو خریداری بکنین و اونجا بخونین و حتی بتونین برای خودتون عادت مطالعه بسازین. همین. سلام، محمد حسینم، هم بنیانگذار پازلی و حالا جدیداً دستیارک. از سال 94 فعالیت خودم رو حالا در پازلی شروع کردم، از 90 توی اکوسیستم دیجیتال و خیلی لفظ درستی به نظرم به کار بردن. خوشحالم که از سال 95 تقریباً با عنوان مدافع دسترس پذیری یا مروج دسترس پذیری افتخار همکاری و فعالیت دارم و امیدوارم بحث خوبی شکل بگیره و مفید باشه و یه چیزی اینجا خیلی گرمتر از اونجاست، یعنی میدونم گرمه ولی اینجا صندلی خیلی داغ‌تره. سلام، من علی نصرآبادی، نرم افزار خوندم و حدوداً از سال 94 توسعه اپلیکیشن اندرویدی رو شروع کردم. حدوداً 98 به کافه بازار اضافه شدم و الان یه مدتیه که چپتر لیدر اندروید بازار هستم و خوشحالم که در خدمتتونم. بازار هم یک فروشگاه اندرویدی بر نصب اپلیکیشن های اندروید داخل ایران. سلام، عذرخواهی میکنم. من محمد هستم، مدیر محصول تجربه سفر در تپسی. 5 سالی هستش که دارم تو حوزه محصول فعالیت میکنم. 1 سال و 1-2 هفتم هست که به تپسی اضافه شدم. تپسی هم که دیگه نیاز معرفی نداره و همه میشناسین دیگه. بسیار خوب، مرسی. خب از اینجا شروع کنیم که وضعیت دسترس پذیری توی صنعتی که خودتون دارین کار میکنین توی دنیا و یا ایران چجوریه؟ امید جان از شما شروع کنیم. مرسی شایان جان. من قبل از اینکه حالا این توضیحات رو بدم، توضیحاتی که مد نظرم رو میخوام اشاره بکنم به این شعاری که همه افراد دارای معلولیت خیلی روش تاکید دارن و سازمان ملل هم در اسناد خودش به رسمیت شناخته Nothing about us without us. و خوشحالم که تو این جمع در واقع دوستانی هستن که ذی‌نفعان اصلی ماجرای دسترسی پذیری هستن و میتونیم اشتراک نظر، تبادل نظر با همدیگه داشته باشیم رو موضوع دسترسی پذیری و این شعار رو هم به درستی لحاظ بکنیم، رعایت بکنیم. من میخوام به یه نکته اشاره بکنم در مورد حالا این که پرسیدی وضعیت تو دنیا و تو ایران چطوره. میخوام به این نکته اشاره بکنم که خب ما همش گفتیم که تو دنیا قوانین وجود داره، اسناد بالادستی وجود داره، چه میدونم همه چیز تدوین شده و مرتب و منظمه. اگه کسی این کار رو به درستی پیش نبره قانون یقش رو میگیره. ولی با این وجود ماجرای دسترسی پذیری تو دنیا یه وضعیت سینوسی رو داره طی میکنه، یه وضعیت بالا پایینی رو داره طی میکنه. نگاه هم به این جمله است که همیشه میگن اکسسیبیلیتی
یا دسترسی پذیری یه سفره، یه جرنیه. یعنی تو سفر شما ممکنه روزای سخت داشته باشی، ممکنه زمانهای خوب داشته باشی، بالا و پایین به هر صورت داره و تو دنیا هم دقیقا همین داستان هست. من استنادم به آماری است که الان میخوام از وبسایت وب ایم ارائه بکنم. وب ایم در واقع وب اکسسیبیلیتی این مایند یکی از منابعی است که بسیار بهش استناد میشه، هم از بابت آمار و ارقام، هم از بابت منابع آموزشی. حالا اگر کسی دوست داشت میتونه یادداشت بکنه و بهش مراجعه بکنه. یه آمارگیری سالانه ای داره، 6 ساله که داره این آمارگیری سالانه رو ببینیم انجام میده از 2019. و در واقع مدل آمارگیریشو من میخوام توضیح بدم اینه که 1 میلیون وبسایت رو هوم پیجشون رو میاد رصد میکنه برای اکسسیبیلیتی ارور. البته قاعدتا این عدد نشون میده که از ابزارهای اتومات داره استفاده میکنه برای این کار دیگه طبیعتا. و این وبسایت ها رو بررسی میکنه و آمارشون و آمار در واقع خطاهای حوزه دسترسی پذیری رو میاد منتشر میکنه برای اینکه بفهمیم تو دنیا چه خبره. و ملاکش هم اینه که وبسایت ها اینطوری باشن که یعنی هوم پیج اینطوری باشه که از 10 تا المان HTML بیشتر داشته باشه و از 5000 تا لینک هم کمتر داشته باشه. به خاطر حالا اون مباحث SEO که خیلی جای بحثش اینجا نیست. اینا رو که بررسی میکنه آمارشون رو میگه که چقدر اکسسیبیلیتی بریر تو این صفحات وجود داشته و اینکه این مشکلات عمدتاً از چه جنسی بودن. جالبه توی سال 2019 اولین بار که این آمارگیری رو شروع کرد میانگین حدود 60 تا ارور برای هر صفحه ثبت شده بود و خب از 2019 به این طرف تو این 5-6 دوره‌ای که این آمارگیری اتفاق افتاده این یه سالای کمتر شده یه سالای بیشتر شده. ولی چیزی که حالا برای خود من جالب بود این که 2023 50 تا ارور پر پیج در واقع ما داشتیم، ولی تو 2024 این یه خورده روندش افزایشی بوده، یعنی 56 ما از 8 دهم ارور پر پیج رو ما داشتیم، یعنی نسبت به 2023 13% افزایش، تقریبا 13 خورده درصد افزایش داشتیم. و جنس این مشکلات معمولاً چیاست؟ اصلی ترین و بزرگترین، یعنی در واقع پر تکرار ترین مشکلی که وجود داره بحث کانتراست و اندازه فونت و مباحثی از این دسته. و در درجه دوم مسئله آلت تکست برای عکساست که 1/3 عکسایی که تو هوم پیجا گذاشتن آلت تکست نداره، اون 2/3 آلت تکست داره، اون 2/3 دیگه یا عکسایی ان که آلت تکست ندارن یا آلت تکست بی‌معنی و به درد نخوری براشون در نظر گرفته شده. و بعد از اون مشکل فرم هاست که فرم لیبل های درستی برای محتوا انتخاب نشده و همینطور بحث هدینگ بندی و اینا که حالا به هر حال مباحثی است که به نظرم اگر کسی علاقه‌مند بود میتونه پیگیری بکنه و بیشتر راجبش از خود وبسایت وب مطالعه بکنه. اینا رو گفتم برای اینکه بگم که لزوما این که ما میگیم همه چی خارج از ایران اوکیه معنیش این نیست که در واقع به قول شاعر هنگام گل و مل است و یاران سرمست. بالاخره اونجا هم وقتی میگیم جرنی یعنی چی؟ یعنی این که اونجا هم همچنان باید برای اکسسیبیلیتی تلاش کنن، باید بدون دنبالش و سعی بکنن جا بندازن مفهومو توی مجموعه ها. حالا اونجا قانون هم کنار دوستان هست و کمکشون میکنه، حمایتشون میکنه، ولی اینجا در واقع ما خودمونیم که باید ماجرا رو هندل بکنیم. تقریبا اینجا هم حالا آمارگیری خیلی مشخصی براش مثل همه اوضاع دیگه وجود نداره، ولی جنس مشکلات یه جور خیلی چیز عجیب غریبی اینجا نداریم و به هر حال ان شاءالله که حالا اینجا هستیم برای اینکه بتونیم اشتراک دانش با هم دیگه داشته باشیم و بتونیم یه قدری این داستان رو جلو ببریم. مرسی امید. محمد در مورد تاکسی اینترنتی صحبت کن. تو چه استیتی از نظر دسترس پذیری؟ بلندگو صداش میاد که خب عرضم خدمتتون که
تپسی که از سال 98 مسیرش به سمت دسترس پذیری رو آغاز کرد و ما مدام سعی کردیم فیچرهای مختلفی بدیم برای اینکه استفاده از اپلیکیشن های تاکسی اینترنتی رو واسه عزیزانی که حالا به هر نحوی با دیسابیلیتی مواجه هستن رو بهبود بدیم. اسنپ هم به تازگی یه قدم‌های خوبی در این راستا برداشته و حسم اینه که آینده حداقل واسه رایت هیلینگ آینده روشنیه واسه بحث دیسابیلیتی. حالا اینی هم که من دارم میگم و دارم از تپسی میگم، قطعا تنها نمایندش من نیستم. از سال 98 خانم نگار عرب خیلی آوانگارد تور بحث دسترس پذیری رو داخل تپسی مطرح کردن و مسیری هستش که آدم‌های خیلی بزرگتر و خیلی قدرتمندتری از من انجامش دادن و ما الان خیلی خوشحالیم که اسنپ هم به این سمت داره قدم برمی‌داره. چون پیش قدم بودین یکم توضیح میدی که اون انگیزه اولیه چی بود؟ ببینید میگم این فیچرها که زمانی توی تپسی دیولپ شده که من نبودم و ما توی همین فرصتی که داشتم تا این پنل صحبت کردم و یه ذره در مورد هیستوری قضیه که چطوری و چه اتفاقی افتاده دیتا جمع آوری کردم. اگر درست خاطرم باشه، حالا امید جان بیشتر در جریانن، هر جا من اشتباه میکنم اصلاح هم بکنن، که داستان از یک توییتی شروع شد از آقای وحید رجبلو و خود آقای امید هاشمی که یه توییتی رو، یعنی یک ریپلای رو روی توییت میلاد منشیپور زدن که مثلا من چرا نمیتونم به عنوان یک کاربری که با نوعی از دیسابیلیتی مواجه هست از تاکسی اینترنتی استفاده بکنم. خب این یک موجی داخل تپسی راه انداخت. حالا بچه‌ها نشستن صحبت کردن، بالا پایین کردن و به هیئت مدیره پروپوز کردن که ما تپسی رو سعی بکنیم اکسسیبیلیتی فرندلی بکنیم، که میگم اینم در چند قدم اتفاق افتاد. ما فیچرهای بلایند اکسسیبیلیتی اضافه کردیم، فیچر این رو اضافه کردیم که راننده به ما بگه ناشنواست، مسافر به ما بگه که مثلا ناشنواست، و فیچرهای از این شکل که مدام ایتریت شده و یک سری اتفاقاتی براشون افتاده. مشکلات و مسائل زیادی هم روی این قضیه قطعاً پیش میاد. به طور خاص نظر خودم اینه که احتمالاً مهمترین مشکلی که واسه یک شرکتی پیش میاد که تا حالا همچین فیچرهایی رو توی محصولاتش نداشته اینه که من چطوری هیئت مدیره رو قانع بکنم که این فیچرها رو بزنیم اصلاً. چون وقتی در مورد بیزنس صحبت میکنیم احتمالاً داریم در مورد آمار و ارقام صحبت میکنیم و قانع کردن بدنه اجرایی که این فیچرها رو باید بزنیم یه کاری است که طبعاً به عهده پروداکت منیجره و باید بحث شه روش. حالا خوشبختانه من تو این مورد با این چالش روبرو نبودم، چون قبلا میلاد آنبورد شده بود و خانم نگار عرب زحمتشو کشیده بود. ولی خب میگم بیان این بحث چرایی، این که من چرا باید این کارو بکنم به عنوان پروداکت منیجر، باید داخل محصولم اینها رو توسعه بدم، خودش یکی از بزرگترین چالش هست. این یه مسئله است که ما تو تپسی بهش برخوردیم. یه مسئله دیگه هم که ما تو تپسی بهش برخوردیم توی مسیر توسعه، حالا نمیدونم کلمه درستی دارم استفاده میکنم یا نه، سوء استفاده کاربرهایی هست که دیسابیلیتی ندارن اما سعی میکنن از فیچرهای دیسابیلیتی فرندلی استفاده بکنن. مثلا توی تپسی اینو داشتیم که اولین بار که ما فیچر من ناشنوا هستم رو برای راننده ها فعال کردیم، راننده ها می اومدن میگفتن من ناشنوام، بعد مسافر سوار میشد میدید که راننده خیلی قشنگ داره تلفنی صحبت میکنه و خب این دید خوبی نه واسه تپسی داره نه واسه جامعه خودمون داره و این باعث میشه که ما شروع کنیم روی این فیچرها یه سری محدودیت‌ها رو بالا آوردن که این محدودیت‌ها کار رو واسه افرادی که این فیچرها براشون توسعه داده شده هم سخت میکنه. با توجه به اینکه 5 سال گذشته چطوری مطمئن میشین که همچنان تپسی دسترس‌پذیر هست؟ چه فرآیندی دارین؟ ببینید اصل قضیه اون چرایی است. ما وقتی که تونستیم هیئت مدیره و بدنه اجرایی رو قانع بکنیم که باید این کارها رو بکنیم، بقیه‌اش دیگه چیدن پروسه است و ما شعارمون در تپسی اینه که سعی میکنیم اکسسیبیلیتی فرندلی تپسی اصلا قائم به یک فرد نباشه و کاملا درون پروسه ها جای گرفته باشه. حالا سپیده جان توی ارائهشون خیلی خوب به این قضیه اشاره کردن. یکی از کارهایی که ما میکنیم اینه که اکسسیبیلیتی فرندلی جزء دفینیشن اف دان همه فیچر هاست. یعنی برای اینکه فیچر توسط QA پاس بشه و اصلا بره روی پروداکشن نیاز هست که حتما اکسسیبیلیتی فرندلی باشه. مرسی. عطیه میکروفونو اگه میگن که رقابت فیدیبو و تاقچه توی دسترس‌پذیر کردن فیدیبو تاثیرگذار بوده. راجع به رقابت و تأثیری که ممکنه توی این جهت دهی اثرگذار باشه بهمون میگی؟
تجربه خودت چی بوده؟ اگه غیر واقعی هم که بگو. فکر کنم باید یه ذره شاید استوری بگم. فکر کنم یه ذرهش برمیگرده به راوی. راوی در واقع هم TTS یا تکست تو اسپیچ هستش که روی کتاب‌های متنی ما در واقع از دی ماه پارسال اومد بالا و خب بله یک مزیت رقابتی برای ما بود و هست همچنان و اصلا با این روی کرد آوردیمش بالا. حالا فارغ از این که فضای AI خیلی ترند شده این اواخر در ایران، بتونن در واقع آدم‌های مختلف در شرایط مختلف ازش استفاده بکنن. مثلا یکیش اینه که تو وقتی یک کتاب متنی رو می‌خری دیگه یک هزینه دیگری برای کتاب صوتی همون ندی و یک هزینه مالی بیشتری نکنی. یا اگر در شرایطی تو نمیتونی، یعنی برای یک مدت کوتاهی به صورت تمپورری نمیتونی از نمیدونم ممکنه مثلا توی رانندگی باشی. حالا کاربرای ما خیلی اینطوری هستن که موقعی که توی ترافیک هستن، موقعی که دارن رانندگی میکنن، موقعی که مثلا دارن آشپزی میکنن، دارن کتاب رو گوش میدن، بتونن اگه اون کتاب متنی که خریدن برای مدتی نمیتونن ازش استفاده بکنن، با راوی سریع براشون کتاب خونده بشه. یا اگر اون کتاب متنی که وجود داره کتاب صوتیش در واقع هنوز تولید نشده، با راوی بتونن از اون استفاده بکنن و برای همه، چه عزیزای نابینا چه همه افرادی که ممکنه به صورت موقتی اون ناتوانی رو داشته باشن، ازش استفاده بکنن. فکر میکنم تونستم جوابتون تا حدی. در مورد کشف مشکلات هم میگی که چطور متوجه مشکلات دسترس پذیری میشین تو سازمان خودتون؟ آره، یه سری چنل ها قطعا وجود داره. یکیش اینه که خب خیلی زیاد اینستاگرام، توییتر رو ترک میکنیم. با خود عزیزای نابینا در ارتباط هستیم، یعنی ما یک سری از بچه‌های نابینا رو داریم که هم دعوتشون میکنیم به فیدیبو برای اینکه اپ رو همونجا تست بکنن، همونجا فیدبکاشون رو به ما بدن. همین که در واقع هر فیچری که حالا ما به طور مستقیم برای QA مون عزیز نابینایی نداریم که توی فیدیبو باشه، ولی از همون گروه هایی که با نابینایان داریم، توی همون گروه ها قبل از اینکه ریلیز نهایی رو بدیم در واقع اپ رو میفرستیم، تست میکنن، تمام موارد و مشکلاتش رو میگن و اونجا دقیقا یک سری از پرابلم ها دیسکاور میشه و میریم برای درست کردنش و بعدش ریلیز نهایی رو میدیم. مثل این اتفاقی که حالا برامون افتاده بود برای شهریور ماه پارسال این بودش که ما فیدیبو رو کوبیدیم، از نو ساختیم و اپ رو ریلیز دادیم و بعدش فهمیدیم که خب دسترسی پذیری اصلا توش در واقع دیولپ نشده، در صورتی که قبلش توی نسخه های قبلی در سالیان اخیرش بوده. و دقیقا توی توییتر بچه ها ما رو اوار کردن و دعوتشون کردیم به فیدیبو، اومدن کامل اپ رو تست کردن و نسخه دادیم و بردیم. مرسی. به TTS اشاره کردی به عنوان ابزاری که نه فقط برای نابینایان و برای فواید دسترس پذیری بلکه تو شرایط دیگه هم کمک میکنه به استفاده از محصول. مثال دیگه هم به نظرت میرسه توی محصول خودتون به جز TTS؟ علاوه بر TTS آره. میتونم یه روی کرد حالا سمت آینده بگم، اینه که یه چیز دیگه ای داریم که برعکس TTS که اسمش ASR که در واقع این یکی تبدیل صوت به متنه، که بتونیم در واقع برای عزیزای ناشنوامون بتونیم استفاده بکنیم. یه کسی که نمیتونه کتاب صوتی رو گوش بده بتونه متن اون رو ببینه اگر اون کتاب نسخه متنی نداره. فارغ از اون یک سری کارهای دیگه بوده که من فکر میکنم شاید ماسته‌مون بوده که باید انجام میدادیم اگه میخواستیم واقعا یه اپ دسترس پذیر باشیم. مثل این که خب تجربه توی ریدرمون خیلی بهتر بشه، این تجربه توی کتابخوان بتونه، یعنی با همون تاکبکی که حالا بچه‌ها روشن میکنن بتونه تمام صفحات رو بخونه، بگه که هر کدوم از این آیکون ها چی هستن، گایدش رو بخونه. اینا چیزایی هستش که انجام دادیم و بردیم جلو و همین الان توی اپ هست. مرسی. شان جان، قبل از اینکه سوال
دوست بعدیمون رو بپرسیم من میتونم یه نکته اضافه بفرمایید. کنم. باز برمیگردم به همون جمله در واقع تمثیلی که استفاده کردیم راجع به اکسسیبیلیتی که یه سفره. من میخوام از همین دوتا موردی که الان مطرح شد یعنی فیدیبو و تپسی استفاده بکنم برای اشاره به همین داستان که به هر حال بسته به منابعی که سازمان‌های مختلف برای پیگیری ماجرای اکسسیبیلیتی میذارن ممکنه که این سفر افت و خیزهای کمتر یا بیشتری داشته باشه. حالا یه جا ممکنه که شرایط و امکانش رو داشته باشه منابع بیشتری بذاره داخل سازمان و در واقع فیچرها رو قبل از ریلیس به نوعی بررسی بکنه و فیچری که ریلیس میشه حتما اکسسیبل باشه. ولی یه مدل های دیگه ممکنه باشن که به هر حال نگاه اکسسیبیلیتی، مایندست اکسسیبیلیتی وجود داره درشون ولی به هر دلیلی منابع انقدی تخصیص داده نمیشه به قضیه و مثلا اتفاقاتی مثل الان تپسی که یه خورده از استانداردها فاصله گرفته و در واقع شهریور فیدیبو توشون اتفاق میفته. ولی چیزی که یوزر رو امیدوار میکنه این وسط اینه که مایندست وجود داره و کسانی که پیگیر ماجرا هستن میدونن که باید به هر حال حتی شده باشه بعد از ریلیس ماجرای اکسسیبیلیتی رو به جای خوبی برسونه. مرسی، ممنونم. علی لطفاً. بازار خب به هر حال مارکت لیدر توی مارکت های اپ اندروید. فکر می‌کنی تفاوتی که حالا بازار داره و جایگاه بازار داره با بقیه سرویس ها یا اپلیکیشن ها چی میتونه باشه؟ ببین بازار خب از این نظر خیلی متفاوته با پروداکت هایی مثلا تپسی یا فیدیبو که الان صحبت کردیم و اون هم از این نظر هست که ما سرویس خارجی نداریم و یا سرویسی که انقدر پررنگ باشه مثل فیدیبو که کاربر نیاز داشته باشه یه کتابی رو کامل بخونه و تو تجربهش خیلی تأثیر چشمگیر داشته باشه نداره و بازار رو داره به عنوان یه سرویسی استفاده میکنه که بتونه حالا اپلیکیشن های دیگر رو در واقع نصب بکنه و استفاده بکنه و از اونجایی که یه همچین سرویس هایی نداشتیم دغدغمون خیلی مدل متفاوتی داشت در این حد که خود برنامه بازار دسترس پذیر باشه برای کاربرا و بتونن حالا برنامه‌ای که نیاز دارن رو راحت نصب بکنن و اونا رو داشته باشن. در مورد ابزارها فراینده که الان توی بازار برای دسترس پذیر کردن و نگه داشتنش داریم میگی؟ آره حتما. ببین حالا من یه ذره برم قبل‌تر داستانش رو اول بگم که چی کار کردیم تو بازار شاید جالب باشه. ما حدوداً پارسال هکتون پارسالمون بود، نمیدونم تایمش دقیقاً کی بود ولی یه هکتونی برگزار شد داخل بازار. حالا هکتون هم معمولاً اگه نمیدونی رویداد معمولاً 2-3 روزه است که داخلش آدما تو یعنی داخل بازار خودمون میایم ایده میدیم، ایده های مختلف راجع به محصول یا حتی خارج از محصول و دو حول اون ایده ها تیم تشکیل میدیم و سعی می‌کنیم اون ایده ها رو ببریم جلو. یکی از ایده هایی که پارسال توی هکتون پارسال کافه بازار مطرح شد و حدوداً یه 10-12 نفری از بچه‌ها حول اون ایده سعی کردیم کار ببریم جلو این بودش که کلا یک دور کامل اپ بازار رو بررسی کنیم از نظر دسترس پذیری، ببینیم کجا هستیم و اون مشکلاتی که داریم در رابطه با در واقع صفحه خوان‌ها و مربوط به کاربرهایی که مشکلات دارن در رابطه با استفاده از بازار اونها رو برطرف کنیم که این کار رو توی همون در واقع اون 2-3 روز انجام دادیم و سعی کردیم از اون موقع فکر کنم دقیقاً پارسال همین موقع هم بود که بعدش اطلاع رسانی کردیم راجبش که بازار از این نسخه به صورت کامل دسترس پذیر شده و در ادامه اون از بقیه توسعه دهنده هم خواستیم که برنامه‌هاشون رو بررسی بکنن و تو این راستا اگر کار نیازه انجام بدن و برای این موضوع حتی یک داکیومنت فنی آماده کردیم که کمک کنه به توسعه دهنده و اینو برای توسعه دهنده ارسال کردیم. مرسی. چون لیدر فنی هم هستی و توسعه دهنده اندروید، در مورد تغییرات این او اس توی گذر زمان برای افزایش اکسسیبیلیتی هم میتونیم توضیح بدی؟ آره ببین اندروید تقریبا از نسخه اولش که فکر می‌کنم نسخه رسمیش 1.6 بود فیچرهای اصلی اکسسیبیلیتی و دسترس پذیری رو داخل خودش داشت مثل تاک بک و فیچرهای دیگه و
در ادامه اون بیشتر تغییرات اندروید اینطوری بوده که یه سری ایمپروومنت روی همین فیچرها بوده و فقط 2 تا نسخه بودش که یه سری چیزای جدیدتر رو اضافه کردن، مثل نسخه 5 و 6 اندروید که توی این نسخه سویچ اکسس و وایس کنترل رو اضافه کردن که سویچ اکسس این فیچری که آدمایی که محدودیت حرکتی دارن میتونن با 2 تا کلیک کلا از همه اپ‌ها استفاده بکنن و وایس کنترل هم اینه که شما با صوت میتونید کلا از همه اپلیکیشن استفاده بکنید. اینا رو در ادامه اضافه کرده و در ادامه اون بیشتر تغییرات این مدلی بوده که یک سری در واقع ایمپروومنتی بوده روی بقیه فیچرها. مرسی. خب محمد حسین، تو مدت خوبیه که راجع به دسترس پذیری صحبت میکنی و سعی میکنی که ترویجش کنی. این انگیزه شخصی خودت چیه؟ والا اگه بخوام مسئله رو دراماتیک و مثلا احساسی کنم، میگم که مسئله خانوادگی بوده از قبل. خب من یک دایی دارم که از سنین از همون بدو تولد بگم بهتره، به دلیل باز اشتباه پزشکی دچار معلولیت میشه، معلولیت ذهنی. و خب من در تمام سیر حالا این پروسه از زمین خودم متولد شدم تا الان تجربه شخصی دارم واقعا از این که یک فرد داره معلولیت چه مشکلاتی داره توی جامعه و چقدر زندگی خانواده ها تحت تاثیر قرار میگیره توی این شرایط. و خب ماها که الان جمعیم اینجا فکر میکنم هممون به هر حال توی سازمان ها و شرکت های کار میکنیم یا تصمیم گیرنده هستیم به هر نحو یا توی پوزیشن خوبی داریم کار میکنیم و قدرت اجرایی تصمیم داریم. و این نکته رو میخواستم اضافه بکنم به صحبت‌های امروز که خیلی از دسترس پذیری صحبت میشه برای نابینایان، کمبینایان، جسمی حرکتی و اینها، ولی به اندازه کافی به این اشاره نمیشه که واقعا، و فکر میکنم این برای آنبورد کردن هیئت مدیره تو سازمانمون هم خیلی به درد میخوره یا از این افان تصمیم گیرنده ها، که واقعا خیلی بحث بزرگتر از اینه. ببین من مثلا میگم من به عنوان شنونده یا بیننده تو بحث نشسته بودم روی صندلی. خب آمبیانس محیط الان پشت من آبیه و صندلی‌ها قرمزه، خب چشمو خیلی اذیت میکنه، من سردرد تقریبا شده بودم. باز الان که جلوی اینجا نشستم و نور محیطی توی در واقع مقابل چشمامه، بازم یه حس سردرد دارم. و الان مطمئنم اگر با یه اپلیکیشن حالا خیلی یوزر فرندلی هم حتی کار بکنم مشکل دارم، اگه تکستش طولانی باشه حوصله نمیکنم بخونم. و من یه تجربه خیلی بی‌نظیر داشتم چند وقت پیش با یکی از دوستانمون که میگرن داشت، میگرن شدید داشتیم صحبت میکردیم و خیلی تجربه خوبی برای من تعریف کرد و اونم این بود که خب این دوستمون تو محیط کار میگرن داشت. و باز یه پرانتز دیگه که باز میکنم این وسط و سعی میکنم ببندمشونه، اینه که تو سازمان الان ما همش داریم در مورد پروداکت صحبت میکنیم، تمام فیچر فنی، چه نسخه‌ای چه فلان. خب چگونگی به دست میاد؟ یعنی هممون میتونیم سرچ بکنیم، ویکک هست، همه استانداردها هست، بهش میرسیم، ولی چراییه به نظر من این وسط خیلی مهمه و اینکه ما سرویسمون یا فرهنگمون دسترس پذیر باشه تو شرکت. خب پروداکت اگه باشه بهش میرسیم، یعنی اگه تو سازمان دیدیم باشه هممون این برامون دغدغه باشه پروداکت میرسیم. مثلا میگفت من تو محیط کارم وقتی میگم به مدیرم که من سردرد میشم و میگرن دارم نمیتونم این کارو انجام بدم و بعد یه جلسه‌ای به من گفته بود حتما شرکت بکنم و من اونقدر سردرد بودم نمیتونستم برم و سازمانم بزرگ، شرکت بزرگ، و مدیر من رو مؤاخذه کرد و تا پای اخراج پیش رفتم که چرا شرکت نکردی تو این جلسه. و من نمیتونستم، چون خودش میگرن نداشت، نمیتونستم بهش اینو بفهمونم که آقا چقدر سخته، نمیتونم تصمیم بگیرم. و خب این برمیگرده باز لایه فرهنگ یا تو لایه حالا باز پرانتزو بخوام اینو ببندم، ما صحبت میکنیم از این که فقط معلولین جسمی حرکتی نابینان کمی، واقعا اینطور نیست. افرادی میگرن دارن، همین من و شما که به قول خودمون میگیم ما الان سالم هستیم، اگر توی محیطی قرار بگیریم در روز استرس زیادی رو بخوایم تحمل بکنیم، تحت فشار باشیم و خیلی حتی همین موردی میگم تو نور شدید قرار بگیریم، تو محیط پر سر صدا قرار بگیریم، محدودیتایی برامون به وجود. بازی تجربه بگم، ما یکی از همکارامون الان بچه دار شده، بچه‌شو میاره شرکت و هر از چنگاهی دور میده تو شرکت، وظیفه نگهداریشو به عهده میگیریم. خب من تو طول روز مثلا ممکنه بچه بغلم باشه
و بعد خب موس رو نمیتونم تکون بدم دیگه، مجبور میشم با کیبورد پیمایش بکنم و این اکسپریانس رو اگه عمومی در نظر بگیریم تو کل جامعه میبینیم چقدر دایره بزرگه و چقدر ما غافلیم واقعا. یعنی اگه شهرداری مثلا یه جای بلوک بذاره، یکی مثلا یه ماشینی پارک بکنه جلو جدول، همه عکس میگیریم سریع توییت و مثلا چه وضع و اینا، ولی تو محصولاتی که خودمون داریم توسعه میدیم اینو در نظر نمیگیریم. کاربر ممکنه روزانه با صدها از اون بلوک ها مواجه بشه و ما نادیدش گرفتیم. باز اون مثال میگرنر رو بخوام ببندم، میگفت من اپ بانکی رو در وقتی سردرد میشم مثلا اپ بانکی خاص رو حتی رو دارک مود نمیتونم استفاده بکنم. بعد اصلا بانکش رو تعویض کرده بود چون اون اپلیکیشن دیگه رنگ سبز رو بیشتر داره استفاده میکنه که خیلی پر هیجان دارم حرف میزنم، سریع دارم حرف میزنم، ببخشید. خیلی در واقع رنگ سبز رو داره استفاده میکنه که ملایم تره و خب راحت میتونه وقتی سردرده ازش استفاده بکنه و حتی سرویسش رو بانکش رو عوض کرده به خاطر این. یعنی واقعا پای دل افرادی که این مسائل رو دارن بشینیم تازه میفهمیم چقدر ما غافلیم و چقدر محصولاتمون جای کار داره. چون تو بنیانگذارم هستی و مدیرم هستی، چطوری نگاهی که داری رو منتقل میکنی توی سازمان؟ یه بک‌گراند بگم، ما 94 که شروع کردیم کارمون رو پازلی، از همون ابتدا تقریبا این شانس رو داشتیم که با رعد آشنا شدیم به وسیله شاهین که اینجا بود و خب یه رفت آمد نسبتا خوبی با رعد داشتیم که بابک هم اینجا هست. من خیلی خوشحالم که اولین آشناییمو با بابک داشتم. بابک اونجاست، دستت بلند کن. آره. و یه قول کمپینگ هم بهش دادم، هنوز فرصت نشده، انشالله میریم. و خب دیدم که پازلی به عنوان یک اپلیکیشن ساز میتونه هم برای افراد دارای معلولیت جسمی حرکتی یک منبع درآمد باشه، به نوعی بتونن تو حتی محیطی که حضور دارن، خونه، حتی لازم نیست بیان بیرون کار بکنن، و همون که خب یه انگار رسالتی سمت ما هست. خب ما اپلیکیشن سازیم، اگه اپلیکیشن هایی که میسازیم دسترس پذیر نباشه، خب انگار خودم دارم یه گاربیج تولید میکنم. و از همون 94 دو تا فیچر رو به اپلیکیشنمون اضافه کردیم، قابلیت کم بینایان و برای نابینایان هم تاک پک که صحبت شد. و خب از همون ابتدا چون این فرهنگ و دغدغه تو ماها وجود داشت و مهمه باز به نظر من در بالاترین لایه‌ها خوب آنبورد بشن واقعا، چون بعدش کالچر کاملا شکل میگیره تو شرکت. ماها چون این دغدغه رو داشتیم و ارتباط پیوسته ما با رعد برقرار بود که همین الانم هست، توانتک بود، دوره‌های آموزشی بود که توی مؤسسه نیکوکاری رعد برگزار می‌کردیم و این دنباله دار بود، باعث شد که خب بچه‌ها هم تو تیم‌های مختلفمون با این فرهنگ به نوعی توشون نهادینه بشه. خیلی یعنی کاربرهای داره معلولیتمون که میان با ایشون مواجهه میکنن این ارتباط شکل بگیره و به نوعی این دیده تو سازمان به وجود اومد. ممنونم، مرسی. امید، یه روز کاری تو دیوار چه شکلیه؟ خب روزای کاری متفاوتی میتونم تو دیوار داشته باشم، از روزای خیلی پرکار عجیب غریب تا روزایی که حالا یه خورده سرمون خلوت‌تره، ولی خب چند تا کار رو خیلی من سعی میکنم که در طول حالا روزایی که تو دیوار هستم حتما بهش بپردازم. از جمله این که به محض ورود سعی میکنم یه چکی بکنم وبسایت هایی رو که تو حوزه دسترسی پذیری دارن محتوا تولید میکنن رصد بکنم، برای اینکه به هر حال از غافله عقب نیفتم، بفهم تو دنیا چه اتفاقاتی داره میفته، چه اخبار جدیدی تو این حوزه منتشر شده. بعد خب چک کردن ایمیل هاست، این که ارتباط بگیرم با دوستانی که بیرون از دیوار احیانا قراره باهاشون ارتباط داشته باشم، بفهمم که در طول حالا 24 ساعت گذشته احیانا نکته‌ای چیزی در راستای کاری که تو دیوار دارم میکنم آیا بوده یا نه. و بعد از طرف دیگه در واقع بررسی فیچرهایی که یا فلوهایی که در واقع تو برنامه ریزیمون هست، حالا تو هر تایمی بالاخره روی فلوی مشخصی داریم کار میکنیم برای اینکه مشکلاتش در بیاد یا بتونیم انتقال بدیم به کسانی که عهدهدار توسعه‌اش هستن. و یه کار دیگه‌ای که در واقع به طور احتمالی در یه سری روزها ممکنه
برای ما اتفاق بیفته، برای ما که میگم یعنی من و دوستانم در ترد دی&آی، بحث جلساتی است که با گروه‌های مختلف، تیم‌های مختلف توی دیوار میذاریم و سعی میکنیم که اشتراک دانش اتفاق بیفته، یعنی آنچه رو که ما داریم راجع به دسترسی پذیری در اختیار اونا هم بذاریم و یه خورده در واقع نسبت به این موضوع افق رو روشن‌تر بکنیم براشون و احیانا اسناد و متونی رو که تولید کردیم بتونیم باشون به اشتراک بذاریم و همینطور یه سری جلسات تک نفره، گفتگوهای تک نفره ممکنه باشه با دوستانی که تو مجموعه هستن و ما در حال حاضر در واقع برای یه فلو مشخصی داریم باهاشون کارو پیش میبریم. یعنی فرض کنید که اگر گزارشی در اختیار یه فلوی قرار گرفته، ممکنه که نیاز باشه که برای تکمیل تر شدن اطلاعات، روشن تر شدن ماجرا بتونیم در قالب جلسات تک نفره کارو پیش ببریم و در مجموع در واقع این اتفاقا در یک روزی که از صبح تا غروب من توی مجموعه دیوار هستم ممکنه رقم بخوره. بسیار خوب. دیوار حالا یه شانس ویژه‌ای هم داره که علاوه بر طراحی برای نابینایان تو هم همراه خودش داشته باشه. به نظر این چه جوری روی توسعه محصول تاثیر میذاره؟ ببین بازم من تکرار بکنم، برمیگردم به همون جمله اول nothing about us without us. وقتی بناست که راجع به افراد دارای معلولیت چیزی رو پیش ببریم، طبیعتاً لازمه که از خود جامعه هدف هم استفاده بشه، برای اینکه اصلی ترین و بهترین منبع خود اونا هستن. البته که یه در واقع یه اتفاق ناخوشایندی که تو این زمینه میفته اینه که آدما تصور میکنن صرف داشتن، یعنی دارا بودن معلولیت میتونه مؤید این نکته باشه که در واقع اون فرد میتونه نظر بده راجع به موضوعات مختلف. یعنی در واقع وقتی میگیم که از افراد دارای معلولیت استفاده بشه برای تصمیم گیری برای اونها، منظور افراد دارای معلولیتی است که توی اون حوزه، حالا تو اون حوزه خاص، تخصص و دانشی دارن. ولی در واقع این که ما فضا رو به گونه‌ای بچینیم که گوناگونی رعایت شده باشه، از همه قشر آدمی توی مجموعهمون داشته باشیم، خواه ناخواه توی تعاملایی که صبح تا غروب آدما با همدیگه دارن، حتی گفتگوهای غیر مرتبط کاری، رفت و آمدهای غیر کاری، عملاً در واقع یه جورایی ما داریم اشتراک دانش انجام میدیم. یعنی اینکه خود به خود آدما بالاخره افراد دارای معلولیت ممکنه راجع به مسائل و مشکلاتشون حرف بزنن، دیگران ممکنه به اون مسائل و مشکلات فکر بکنن و این تعامل کمک میکنه به اینکه اون تفکر رعایت دسترسی پذیری توی کل مجموعه شکل بگیره. چیزی که هست اینه که مطمئناً یه مجموعه بزرگ اینطوری نیست که دسترسی پذیری یه دکمه نداره که ما بزنیم این دکمه رو بگیم تق دیگه فردا دسترسی پذیر شد. مدت‌ها طول میکشه این رفت و آمدها اتفاق بیفته، سناریوهای مختلف پیاده سازی بشه برای اینکه تفکر دسترسی پذیری تو همه تیم‌ها از در واقع روز اول یک فیچر یا یک محصول که ایده پردازیش باشه یعنی به وجود بیاد، تا دیزاینش، تا دیولپش، تا مرحله کیویش و مواردی از این دست که خب میگم این حضور من توی مجموعه و حالا آدمایی مثل من و تعاملی که با بقیه کارکنان اون مجموعه داریم میتونه کمک بکنه به تعمیق این اشتراک دانش، چون افراد دارن به عینه جلو چششون میبینن که چه اتفاقی برای چه قسم آدم‌هایی داره توی مجموعه رقم میخوره. مرسی. با توجه به این اهمیتی که گفتی، به نظرت فرصت کاری کافی برای افراد دارای معلولیت توی همین صنعت خودمون هست؟ هست. اتفاقاً برای خود من خیلی جالبه که خب مثلا افراد با آسیب بینایی، نابینا و کم بینا تو دنیا توسعه دهنده های قدری هستن یا حالا تو حوزه‌های مختلف
در واقع طراحی و توسعه محصول دارن فعالیت میکنن. منتها تو ایران کم داریم از افرادی که به طور تخصصی تو این حوزه دارن فعالیت میکنن، با وجود این که بسیار حوزه در دسترسیه برای خود نابینایان، به خصوص مثلا تو لایه‌هایی مثل بک‌اند. خب حالا تو جمعمون 2 نفر هستن، تو شبکه سازی میتونیم بیشتر باشون دمخور باشیم. تو لایه‌هایی مثل بک‌اند افراد نابینا به طور خاص خیلی میتونن فعال باشن و در حوزه‌های دیگه هم افراد دارای معلولیت با توجه به اینکه در واقع بعضاً دامنه حرکتیشون محدوده، خب این حوزه هم حوزه‌ایه که حوزه دیجیتال در واقع حوزه‌ایه که احتمالاً در مقایسه با خیلی حوزه‌های شغلی دیگه کمترین دامنه حرکتی رو میطلبه. افراد دارای معلولیت احتمالاً خوب توش میتونن نقش آفرینی بکنن و حضور و نقش آفرینیشون هم اتفاقاً خیلی خوب میتونه منجر بشه به تحکیم و تعمیق ماجرای دسترسی پذیری. مرسی. بچه‌ها توی طراحی یا ایمپلمنتیشن، اجرا یا توسعه، اجازه بدین یه جابجایی اتفاق بیفته، خواهش میکنم. توی طراحی یا توسعه محصولات تفاوتی رو بین چیزایی که حالا مطالعه میکنیم در این مورد توی صنعت با مثلا فرهنگ یا زبان فارسی مشاهده کردین؟ مثلا یه تجربه که ما خودمون توی دیوار داشتیم این بود که تو نسخه های اولیه اندروید RTL به درستی، زبان راست به چپ به درستی پشتیبانی نمیشد و مجبور بودیم کارهای اضافه‌ای رو انجام بدیم که این پشتیبانی تو اینترفیس های فارسی انجام بشه. مصداقی از این شکل تو ذهنتون هست؟ حالا من میکروفون دستمه بگم. ببین آره، مثال دیگه ای که همین تو اندروید و حالا ما تو کار باش برخوردیم، انجین در واقع مناسب برای تبدیل متن به در واقع گفتار بود که برای نابینایان توی تاکبک استفاده میشه، که اون هم فکر می‌کنم فقط یه انجین فارسی وجود داره براش، که اونم خود من مثلا داشتم تست می‌کردم و باش کار می‌کردم. خیلی تجربه جالبی برام نبود نسبت به حالت انگلیسیش، و خب اپلیکیشن بازار چون 2 زبانه هم هست، مثلا تو حالت انگلیسی خیلی خوب بود همه چی، ولی تو حالت فارسی اون انجینه واقعا مناسب نبود، که این هم شاید جای کار داشته باشه که یه انجین فارسی مثلا برای این توسعه داده بشه که آدما بتونن راحت‌تر ازش استفاده کنن. آره. تو میکروفون میگی؟ پرسیدم که انجینه چیه، یعنی پرسیدم که آیا ESP که انجین مد نظرشونه، که گفتن آره. که حالا ما وقتی می‌خواستیم تجربه سفر تبسی رو دسترس پذیر بکنیم، قبل از اینکه آقای هاشمی افتخار بدن تشریف بیارن واسه تست، ما سعی کردیم خودمون تست کردن که واقعا صدای آزاردهنده‌ایه، یعنی خیلی میتونه بهبود پیدا کنه تجربه. با 3-4 برابر این سرعت ولی گوش میدن خودش. باشه من یه توضیح بدم. عرض به حضور که صدا ممکنه برای کسایی که خیلی تعامل با حالا صفحه خوان‌ها ندارن یه خورده نامفهوم و حتی در بعضی جاها آزاردهنده باشه، ولی با توجه به حالا تجربیاتی که ما در طول سالهای گذشته داریم، در واقع این صدایی است که افراد نابینا صبح تا شبشون رو اغلبشون البته باش میگذرونن و ممکنه در طول روز ساعتها باهاش کار بکنن و همین خاطر صدای مأنوسی برای نابیناها به حساب میاد. البته که اگر صدا با کیفیت تری با همین چابکی و چالاکی و با همین دقت در ادای کلمات وجود داشته باشه قطعاً پسندیده خواهد بود، ولی در صورت این ساعتهای طولانی استفاده از این صدا باعث شده که برای ما یه صدای قابل فهم و راحت باشه و اینکه به هر حال در طول روز ما چون ساعتها استفاده میکنیم طبیعتاً حتی سرعت گفتار هم باید بالاتر از اینا باشه، چون اگه با سرعت کندی باشه قطعاً خیلی به کندی کارهای ما پیش میره. به خاطر همین همونطور که شایان هم اشاره کرد ما بعضاً در واقع از 300 خورده 400 لغت در دقیقه استفاده میکنیم، از یه همچین سرعتی استفاده میکنیم که معمولاً صداهایی که یه ذره کیفیت بهتری دارن و زنده ترن، به قولی نزدیک ترن به صدای انسان،
یکم توی سرعت‌های بالا جا میمونن و کاربر رو اذیت میکنن، ولی برصد خواستم این توضیح رو بدم که برای ما خیلی صدای ناخوشایندی نیست. مرسی. بچه ها، عطیه، محمد حسین، به نظرتون تکنولوژیایی که حالا جدیداً تکنولوژیای جدید مثل AI چطوری میتونه روی تجربه نابینایان یا افراد دارای معلولیت دیگه تاثیر بذاره و این تجربه رو بهتر کنه؟ خیلی یهویی اینو پرسیدین و یه ذره باید فکر کنم. شایان کارش همینه، جز این که کاری بلد نیست. میتونید تو صنعت خودتون دنبال مثال بگردی شاید، یا کاربردهای اخیر AI فکر میکنی، نمیدونم رویدادهای اخیر اوپن AI یا مثلا گوگل رو دنبال کردی یا نه، ولی فکر میکنی مثلا ترجمه یا تکست و اسپیچ چطوری بهتر میشه، یا سیستم دیگه که مربوط اتفاقا به دیجیتال ریدینگ، مطالعه دیجیتال؟ ببین قطعاً که جای بهتر شدن دارن، یعنی همین راوی که الان ما داریمش بالا، یعنی نسخه فکر کنم 0 الان. خب و با تستایی که توی همون اول لانچش انجام دادیم تونستیم یه ذره بهترش کنیم، هنوزم خیلی جای بهتر شدن داره. من فکر میکنم حالا ساید خودم رو بخوام بگم، یعنی ساید فیدیبو، هر چقدر که این قضیه، این خوانشه و نمایشش روانتر بشه و به زبان انسان نزدیکتر بشه، همونطور که الان راجع به اسپیک انجین گفتیم، خیلی میتونه تجربه بهتری رو خلق بکنه و راحتی بهتری داشته باشه، فهم سریعتری داشته باشه و سرعت، یعنی در واقع تایم کمتری از آدم ها بگیره برای اون حالا روند گوش دادن یا خوندن اون کتاب. فارغ از این که به نظرم میشه حتی یه ذره بالاتر ببینیمش که حتی توی قضیه ایژوکیشن بتونه کمک بکنه، یعنی برای حالا بچه هایی که نابینا یا ناشنوا هستن توی در واقع درس یاد گرفتنشون، خوندنشون بتونه کمک بکنه و واقعا از یک دستیار کمک بکنه و کارشون رو خیلی راحت تر بکنه. انجینی که شما توی راوی استفاده میکنین همین انجین پیشفرض اندروید یا چیز متفاوتیه؟ میخوام توی راوی نه، ما راوی رو دیولپ کردیم. آها، بسیار خوب. بله، فوق‌العاده است. منم همین سوال پاسخ بدم. بله. تجربه حداقل چیزی که تا الان دیدیم، طبیعتا همونطوری که هر چقدر جلوتر میریم ابزار مبتنی بر هوش مصنوعی داره تو زندگی خودمون نقشش رو بیشتر ایفا میکنه، برای افراد دارای معلولیت هم قطعا همینقدر نقش آفرینی خواهد داشت. شما فرض بکنید من اگر محدودیت جسمی حرکتی داشتم، حالا این باز مثال ملموس این خانومی که با حتی پاش نقاشی میکرد برای کریستیانو، یک تابلو کشیده بود، فیلمو همه دیدن. خب خیلی فرآیند سختیه، همه هم نمیتونن این کارو بکنن، ولی خب ابزارهایی که داره خودش جنریتیو اینو تولید میکنه و در واقع با شما یک کامند ساده حتی صوتی میتونی یک آرتیست، یک خالق بشی و خیلی تصاویر در واقع پیچیده ای رو بتونی تولید بکنی، حتی واقعا یک آرتیست کامل میتونی تو دنیای دیجیتال جدید لقب بگیری. طبیعتا مخصوصا برای افرادی که دامنه حرکتی کمتری دارن، کمتر میتونن در واقع دست به قلم بشن. حتی برای نابینایان خیلی فرصت خوبی رو ایفا میکنه که واقعا یک تصویر فوق‌العاده خلق بکنه، یک منظره فوق‌العاده رو انجام بدن، فرصت‌های بیشتری رو براشون به وجود میاره و طبیعتا همونقدر که زندگی ما به نظر من راحت‌تر و ساده‌تر خواهد شد، این 2x 3x میتونه اون سمت اعمال بشه. من میتونم مثال عینی هر روزه خودم رو بزنم. چند تا استفاده که من از هوش مصنوعی در حال حاضر با همین موجودیت فعلیش دارم میکنم، حالا میتونه خورده کمک بکنه به حالا ایده پردازی یا هر چیزی، به طور خاص تو حوزه توصیف و تشریح تصاویره. یعنی من الان به راحتی میتونم یه عکس رو در اختیار جمینای بذارم مثلا، یا حالا هر در واقع هوش مصنوعی توسعه داده شده دیگه‌ای، و
و ازش بخوام که عکس رو برام توصیف بکنه و بر مبنای اون توصیفی که داره میده ازش سوال بپرسم و کلی خوب در واقع بتونم بفهمم که محتوای اون عکس چیه. کما که قبلا خب مگه همچین کاری میخواستم بکنم عکس رو داشتم از دید یه آدم دیگه‌ای میدیدم، مثلا مجبور بودم به یه نفر بگم عکس رو برام توصیف بکنه، از دید یه نفر دیگه‌ای داشتم میدیدم و ممکن بود یه چیزایی رو توجه بکنه یا نکنه یا حوصله داشته باشه توصیف بکنه یا نداشته باشه. ولی الان هوش مصنوعی به راحتی داره برای من این کارو میکنه. یا مثلا ما قبل از هوش مصنوعی خیلی به این فکر میکردیم که خب مثلا گراف‌ها رو نمودارا رو برای نابیناها چیکار بکنیم. هر چقدر شما بیای دیتای یه نمودار رو پیاده سازی بکنی اون دیتای دیگه نقشش رو به عنوان یه نمودار برای نابینا از دست میده دیگه. چون نمودار معنیش اینه که شما به کل ماجرا نگاه بکنی و دستت بیاد که چی بالای نمودار، چی رفته پایین‌تر، چی کجا قرار گرفته، کدوم عدد کجا قرار گرفته با توجه به دیتای متناظرش مثلا. ولی شما وقتی دیتا رو دونه دونه داری چک میکنی نمیتونی همچین حسی رو داشته باشی. ولی من میتونم گراف رو بدم به هوش مصنوعی برام توصیف بکنه اون گراف رو و به هم بگه که چه بخشایی در واقع تو نمودار اهمیت پیدا کردن به چه دلیل. یا مثلا من میتونم ویدیو یوتیوب رو لینکش رو بدم و ازش بخوام که مثلا صحنه رو برام توصیف بکنه، یا حتی از یه فریم ویدیو یوتیوب که برام مهمه عکس بگیرم و عکس رو شیر بکنم با امکاناتی که دارم و بخوام که برام توصیف بکنه. این فقط یه نمونه بود، گفتم که یعنی اینقدر در واقع عملیاتی و کاربردی تو زندگی روزمره ما داره کمک میکنه. قطعا هم خب میشه ایده های خیلی پروپیمونتر و خلاقانه تری هم ارائه داد که کلی کمک های بیشتری هم میکنه. راجع به سوال قبلی که یهویی پرسیدین 3 تا چیز دیگه یادم افتاد که همین الان داریم در واقع توی فیدیبو هم روش کار میکنیم با موضوع AI. 3 تا چیزی که حالا توی کتاب میتونه اتفاق بیفته و جواب گرفتن آدم ها از اون کتاب رو سریعتر بکنه. یعنی تو به جای اینکه یک تایم خیلی زیادی بذاری برای اینکه اونو مطالعه کنی تا به جوابت برسی، اینه که با اون کتاب حرف بزنی و اون بهت جوابتو بده. مثل اینه که تو مثلا حالا بخوام یک کتاب داستانی رو تعریف بگم، اینه که تو خودت بری از هری پاتر یه سری سوالا رو بپرسی، تو خودت بری مثلا از نویسنده یه کتابی که دوستش داری سوالی که داری رو بپرسی و اون به تو این جواب رو بده از دل کتاب. یه چیز دیگه ای که دوباره کتاب خوندن رو راحت تر میکنه اینه که خلاصه داشته باشه. یعنی ما یک خلاصه ای از اون کتاب داشته باشیم، کاربر خودش بیاد بگه در حد این تعداد خط پاراگراف برای من خلاصه کن، اصل مطلب رو به من بگو و به هم بده. و یه چیز دیگه ای هم که بازم این از صحبت با کاربرها در اومده بود این بودش که در واقع توصیف‌های مختلفی که در کتاب وجود داره حالا یه وقتایی اون رو به تصویر بکشه برای دیدن و یک وقتایی در واقع حالت شنیداری باشه. یعنی حالا برای هم ناشنوایان هم در واقع نابینایان هم کلا حتی اینو میشه برای بچه‌ها هم استفاده کرد. اینا چیزایی بودش که یادم. متشکرم. با توجه به اینکه خیلی به ساعت 2 نزدیک شدیم، اگر صحبت پایانی هست خیلی کوتاه بفرمایید. مرسی که به من تایم دادین. من حمید رضام، نابینا، برنامه نویس بکندم. یه نکته ای رو امید بهش اشاره کرد ولی من به نظر اومد که خیلی تو جامعه ما مخفول هست و میخواستم بازم من بهش اشاره کنم. من فکر میکنم که مسئله دیگه که ما داریم تو جامعه به عنوان حالا اینکلوسیویتی، مسئله اینه که ما الان روی این داریم بحث میکنیم که ما پروداکتمون برای یه آدم حالا نابینا یا با هر معلولیت دیگه اکسیسیبل باشه، ولی مسئله دیگه که هستش اینه که ما این آدم ها رو تو جامعهمون یا تو محیط کارمون نمیبینیم. حتی مثلا من میگم که ما میتونیم، مثلا من خودم الان به عنوان بک اند دیولپر کار میکنم، فیلدم هم اکسسیبیلیتی نیست و میبینم که آدم هایی که تو این جامعه هستن کمتر با افرادی شبیه من در تماس بودن. وقتی من اول میرم یه جای مصاحبه برای مثلا حالا به عنوان یه دیولپر، آدما اول تعجب میکنن تو مثلا با کامپیوتر چجوری کار میکنی؟
من فکر می‌کنم مسئله‌ای که ما داریم یکی از مسائل همینه. ما افرادی شبیه حالا من یا آدم‌های دیگه‌ای که با هر معلولیت دیگه‌ای هستن ولی تو سازمان‌ها به عنوان یه آدمی دارن کار میکنن، اصلا ممکنه کارشون هم به اکسسیبیلیتی مرتبط نباشه رو زیاد نداریم و این هم باعث میشه که آدم‌های جدیدی که میخوان تو این حوزه وارد بشن و کار پیدا کنن خیلی قضیه براشون سخت باشه، یادگیری این موارد خیلی براشون سخت باشه و پذیرش سازمانه سخت باشه. یعنی میگه خب من این آدمو بیارم بذارم بغل دست یه آدم دیگه‌ای، مثلا پروداکتیویتیش چی میشه، من باید چیکار کنم مثلا این آدم بتونه کار بکنه تو این محیط، چه چیزایی نیاز داره. من فکر می‌کنم رو این هم ما باید فکر بکنیم که حالا من اینجا اومدم دیدم که خب خیلی از مدیرای سازمان‌های مختلف هستن و این خیلی خوبه که ما رو این کار بکنیم که ما بتونیم تو افراد سازمان هم اینکلوسیویتی ایجاد بکنیم و حالتی داشته باشه که اصلا ممکنه اینا کارشون مرتبط با اکسسیبیلیتی یا مرتبط با اون معلولیتشون نباشه، فقط ما همکارهایی داشته باشیم که تو سازمان وقتی این آدم رو میبینن و آدم‌های مختلف و متفاوت رو میبینن این دیگه کم کم عادی بشه. او مثلا ما تو سازمانمون یه آدمی داریم با معلولیت بینایی، یه آدمی داریم مثلا با معلولیت شنوایی، آدم‌های متفاوتی، اینجوری کم کم جا میفته. یه آدمی که میاد بعداً مصاحبه همه اینجوری نمی‌کنن که او آدم فضایی دیدیم مثلا این از کجا اومد، این دیگه مثلا چرا اومد اینجا. مرسی که وقت گذاشتیم. من فقط خواستم این نکته رو بگم، به نظرم خیلی این مخفول اومده بود. مرسی. ممنونم حمید. خیلی ممنون. بچه‌ها خیلی کوتاه اگه نکته‌ای به نظرتون میرسه، اگه نه هم که هیچی از زمان خب مرسی. منم همونطور که گفتین کوتاهش کنم. فقط دوست داریم که این قضیه بیشتر جا بیفته، توجه به اکسسیبیلیتی، چون طبعا یکی از جایی که هر پروداکتی، هر انسانی میتونه ایمپکت ایجاد بکنه این تیکه هست. و همین مرسی که اومدین، مرسی که این تایم رو، مرسی بچهای دیوار که این تایم رو اختصاص دادن به این موضوع. یه نکته دیگه‌ای که من حالا میخواستم در این راستا اضافه بکنم که آدم‌ها بیشتر فاز دسترس پذیری رو داشته باشن و دغدغه بشه، این هستش که این موضوع رو بیشتر راجعش صحبت بکنیم توی سازمان و حتی من حس می‌کنم آموزش دادن تو این زمینه تو سازمان‌ها هم خیلی میتونه کمک کنه. علاوه بر این که آدم‌هایی رو داشته باشیم که با محدودیت مواجه باشن و باهاشون کار بکنیم و این فرصت‌ها رو به اون آدم‌ها بدیم، فکر می‌کنم صحبت کردن روی این موضوع خیلی کمک کننده است، چون خیلی از آدم‌ها نمیدونن واقعاً که چه می‌دونم مثلا یه نابینا چطوری داره مثلا با این اپلیکیشن کار میکنه و مثلا پیش‌فرضشون اینه که شاید اصلا کار نمیکنه یا از کسی کمک میگیره و وقتی میبینن که فرصت هست که به طور مثال یه برنامه‌ای رو برای آدم‌های نابینا یا نوع دیگه از محدودیت‌ها دسترس پذیر کنن، دیدم که آدم‌ها خیلی علاقه‌مند میشن و تلاش میکنن توی این موضوع. مرسی. منم برای جنبندی فقط حالا اون موضوعی که دسترس پذیری رو نه فقط برای محصول ببینیم بلکه برای کل سرویسمون ببینیم، کل فرهنگ شرکت ببینیم. ما اگر هر چقدر محصولمون دسترس پذیر باشه، اگر یک در واقع ناشنوا بخواد به ما زنگ بزنه، راهکاری نداشته باشیم، محصول فیله، یعنی اصلا راهی نداره. یا مثلا تو کمپینامون، تو محتوامون، توی در واقع تیم مارکتینگ، تیم کانتنت، همه ساختار اگه نبینیم انگار اون چرخه تکمیل نیست، ما فقط یه تیکه پازل سر جاش گذاشتیم. و اینکه واقعا در خود محیط شرکت هم باید این راه باز بشه که همدیگر رو ببینیم، حتی اگر میگم هممون شاید به نوعی به یک نسبتی یک محدودیتی داریم، یکی هست سردرد، یکی میگرن داره، یکی هست کمبیناست، یکی هست شاید کورنگی داره و مخفول میمونه و با یه چند بیت شعر فکر میکنم تموم بکنم، فضا رو یکم تلطیف بدم. گرچه معلولم ولی اندیشم معلول نیست، هیچ مجهولی برای فکر من مجهول نیست. اهل فکر و همت و شور و شعور و کوششم، داوری‌های نادرست درباره‌ام معقول نیست. عزت نفسم مرا نزد همه ممتاز کرد، با ترحم گر نگاهم میکنی معقول نیست. این ترحمه واقعا کلیدواژه مهمیه، چون ما خیلی وقتا در برخوردمون با افراد داره معلولیت به نوع یک حس ترحمی میدیم که اونها حتی رد میکنن. با منم یکسان برخورد کن، با منم
مثل خودت برخورد کن و تو مگو همه به جنگ اندوزه صلح من چه آید، تو یکی نی هزاری، تو چراغ خود برافروز. همه ما از شرکت‌های مختلف یه قدم برداریم، مطمئناً محصولات خیلی دسترس پذیرتر و فراگیرتری خواهیم داشت. بچه‌ها همه راجع به اینکه فرهنگ سازی بشه کلا این موضوع گفتن، من دیگه مجدد تکرارش نمی‌کنم. فقط اینکه امیدوارم این فرهنگ سازی انقدر اتفاق بیفته که توی سالهای آینده فقط یک رویداد در حد 100 نفر نباشه، چیزی باشه که همه در واقع شرکت‌های مختلف باشن و حتی یک رویداد ملی باشه که از بالا برگزار میشه و همه بتونن شرکت کنن و از تجربه ها و حرفاشون بگن. و مرسی بابت دعوتتون. مرسی. من استفاده کردم از صحبت‌های دوستایی که قبل از من صحبت کردن. البته عطیه اشاره به ملی شدن رویداد و اینا داشت. ما کلا خیلی خاطره خوشی از چیزایی که ملی میشه نداریم. همین که الان دوره هم جمع شدیم و دغدغه داریم، همین حدود 100 نفر آدم اگر به اندازه خودمون بتونیم تاثیرگذاری داشته باشیم، قطعاً یه زمین بازی کلا عوض میشه. و نکته دیگه این که در راستای صحبت محمد حسین، حوزه اکسسیبیلیتی، دسترسی پذیری، درسته که به هر حال جنبه‌های رقابتی رو هم شامل میشه، ولی یه خورده میطلبه که به جنبه‌های رفاقتی ماجرا هم بیشتر پرداخته بشه. یعنی اینکه ارتباطات بین سازمانی بیشتر باشه، سازمان‌هایی که حالا تو این قضیه قدمی برداشتن بتونن بیشتر اشتراک تجربه بکنن و دیگرانی که در شروع کار هستن از تجربیات بقیه هم استفاده بکنن. همه به هر حال باید دست به دست هم بدیم، کمک هم دیگه بکنیم که بتونیم اتفاقات خوبی رو تو این حوزه رقم بزنیم. مرسی. ممنونم از همتون. مرسی. مرسی.